الو. سلام علیکم، صبح بخیر، عصر بخیر و شب بخیر. به خانوما سلام. از صبح کجایی؟ نه زنگی نه پیامی. دلت برام تنگ نشده بود؟ خب خودت بهم زنگ میزدی. بابا من جلسه داشتم، همین الان تموم شد، بلافاصله به تو زنگ زدم. تو که کاری نداشتی میتونستی یه پیام بدی. کی گفته کار نداشتم؟ خیلی سرم شلوغه. آخه امشب عروسی داداشمه، الانم دارم میرم خرید. هر قدرم کار داشته باشی میدونی که نمیتونم بی محلی کردنتو تحمل کنم. باید یه زنگ بهم میزدی عزیزم. آره میدونم، ولی راستش یه چیزی رو نمیفهمم. آدم به این احساسی چطوری میتونه همچین شغلی داشته باشه؟ فقط در مورد تو احساساتیم. تو همه چی تعادل دارم. آره میدونم. باشه، حالا من فعلا باید برم، خیلی کار دارم. الان فامیلام میان، خریدم باید برم. بعدم ببین شاید امشب دیر بشه، دارم میرم آرایشگاه. دلم میخواد هنوزم باهات حرف بزنم.